پیکر استاد احمد پژمان امروز در لار آرام گرفت. به نظرتون چه کارکردهایی داره اینکه هنرمندان ما بعد از اینکه از دنیا میرن برگردن به زادگاهشون و در زادگاهشون بدرقه ابدی بشن؟ ببینید ما تو هر استان الان اگه نگاه کنیم تقریبا همین اتفاق افتاده و این اول اینکه این انتخاب این که به تهران نباشه و هر کسی به زادگاه خودش برگرده، این اهمیتی به اون زادگاه هست و هر زادگاهی هر خطه‌ای کسی رو پرورش داده و این در واقع بازگشتی هست که به اون حرمت و اون احترام و اون علاقه‌ای که مردم اون سرزمین اون خطه دارن در واقع گذاشته میشه و این برای آیندگان در واقع تهرانی صحبت رو کردم که برای آیندگان خیلی مهم هست که ما بزرگان خودمون همونطوری که امروز ما حافظ و سعدی رو در شیراز داریم، بعدها هم دیگران فرزندان آینده میدونن که ما استادی رو به اسم احمد پژمان از لار داشتیم که ایشون در لار خاک شدن. آقای احمد پژمان تنها آهنگسازی است که در وجوه مختلف کار اثر آهنگسازی کرده. ما کمتر آهنگسازانی رو داریم که این چنین وسیع و گسترده تونستن کار آهنگسازی رو انجام بدن. کارش در زمینه اثر اپرا، کارش در زمینه اثر باله، کارش در زمینه آثار برای ارکستر سمفونیک، کارش برای موسیقی کودک، کارش برای آثار بسیار زیبای سینمایی که موسیقی متن نوشتن برای اونها. این چند جنبگی و گوناگونی تولید اثر توسط استاد پژمان یک امر بسیار بارز و منحصر به فرد خود ایشون و ذکر اینه که چقدر میهن خودش رو دوست داشته و این ارق و نیاز به آمدن به میهن خودش رو خوشبختانه در انتهای زندگیش و در بعد از فوتش میبینیم که تحقق پیدا کرده و این خیلی برای ما ارزشمنده. و او را در پاک زادگاهش به خاک بسپارم. هنرمندای بزرگمون آهنگسازا وقتی اثر رو خلق می‌کردن دوست داشتن پژمان اینا رو بشنوه، انگار که بعد اثر برای پژمان. ما مثلا آقای هوشنگ کاوکار وقتی که اثری رو می‌نوشت گاهی من با شوخی می‌کردم که میگفتم تو اثر داری برای مخاطب می‌نویسی یا داری برای پژمان می‌نویسی، انگار که براش مهم بود که الان اینو آقای پژمان میشنوه و پژمان چه واکنشی داره. خب این هم از جهت اهمیت آدمی مثل پژمان بود، جایگاه پژمان، تبحر استادی پژمان و همون عاطفه که دوست داشت اینو پژمان تحسینش کنه. و یه اثری هم آقای کامکار به نام باغ‌های پژمان، اصلا یه اثر یه سمفونی نوشت به عنوان باغ‌های پژمان، منتشر کرد، تقدیم کرد به پژمان. و پایان مراسم خاکسپاری
کاشتن نخل توسط همسر و دختر استاد پژمان در کنار آرامگاهش بود. نخلی که همیشه در خاطرات کودکی او برافراشته و در تمام عمر برایش تداعیگر جنوب و وطن بود.